سلام علیکم به تمام دوستان. امروز برای شما نشان میدیم که اگر شما لینک زوم از استادتان، از محل کارتان، از هر جایی که شما دریافت کرده باشید، شما چطور در جلسه زوم اشتراک بکنید. بیشتر دوستان کسایی که میخواین دستینفایشن اشتراک بکنن مشکل دارن که چطور لینک زوم پیدا کنن و ای که وقتی کلیک میکنن چه کاری باید بکنن که در اون جلسه اشتراک بکنن یا دست خود اشتراک بکنن. خب در قدم اول امکان داره که لینک زوم به شما از راه‌های مختلف ارسال شده باشه. بهترین راهش هست که شما از کسی که برای شما روان کرده سوال بکنید که در کدام قسمت برای شما روان کرده. لینک زوم امکان داره که به تلفن شما بیاید، تکست مسیج بکنه برایتان. لینک زوم امکان داره برایتان از طریق ایمیل روان بکنه. لینک زوم امکان داره از هر طریقی که شما میتونید دسترسی داشته باشید و برای شما روان بکنه. به طور مثال برای ما همکار ما لینک زوم روان کرده دیروز. در این قسمت میبینید لینک جوین زوم میتینگ برای ما لینک زوم روان کرده. تنها کاری که من نیاز هست بکنم هر زمانی که شما لینک زوم دریافت کرده باشید از طریق کامپیوتر ما براتون میگم فقط سرش یک کلیک میکنیم، یک چند ثانیه طول میکشه. اگر شما زوم دانلود کرده باشید که مستقیم میرید و در زوم جوین میشید. اگر دانلود نکرده باشید قبلا در لپتاپتون یا کامپیوترتون شما نیاز هست که یک دفعه همین زوم اپلیکیشن زوم دانلود بکنید. به طور مثال من زوم کلیک کردم، برای ما میگه که جوین وید کامپیوتر آیدیو، یعنی همراه کامپیوترم خود میخوایم که ما اشتراک بکنم. سرش کلیک میکنم. دیگه کدام چیز ضرور نیست که شما کلیک کنید، فقط سرش یک کلیک. همکار ما هسته، همراهش یک سلام علیکم میکنم. Hi Megan, how are you today? Good, how are you? I'm doing good, thank you. Thank you for inviting me for this Zoom meeting. You're welcome. Okay, so if you give me a few seconds, I can explain these options and then so you may put me in break room. Okay. So دوستا همطور که میبینید همکار ما هسته، سمت چپ همکار ما هسته، سمت راست نام ما هسته. من فعلا ویدیو خود در اشتراک نداشتم، سرش کلیک نکردم. میتونم که در اشتراک بزنم همراه همکار خود که مرا ببینه. از طریق زوم میتینگ ما میتونیم همراه ده ها و صدها نفر همزمان میتونیم جلسه داشته باشیم. به طور مثال که جلسه های بزرگ از طریق زوم میشه و فعلا بیشتر مکاتب از طریق زوم میتینگ همراه شاگردا به تماس هسته که چطور برایشون درس و تدریس بدن. چند آپشن هست براتون میگم که مهم است. در قسمت پایان میکروفون میبینید که مثلا ماوس خود میبرم میوت نوشته هست. میوت یعنی که ما اگه سرش کلیک بکنم صدای مرا همکار من نمیشنوه و کسی که در همراهش من صحبت میکنم یا کسایی که همراهش صحبت میکنم میوت هست. ببینید یک خط سرخ سرش کشیده هست. وقتی دوباره سرش کلیک میکنم آن میوت میشه، یعنی صدای من همکار ما به خوبی میشنوه. و همچنان ویدیو، سر ویدیو ما خط سرخ هست، یعنی یک چلیپا هست. یعنی ما ویدیو خود اجازه ندادم که همکار ما کسایی دیگه ویدیو ما رو ببینن. شما میتونید همراه کسایی که صحبت کنید این آپشن شما دارید که میتونید ویدیو خود همراه و شریک کنید که تصویر شما رو داشته باشه یا نه. فعلا ما سرش که چلیپا زدیم که تصویر ما رو نداره. اگر من سرش کلیک بکنم تصویر ما رو همکار ما میتونه ببینه. در قسمت راست میایم participants، یعنی اشتراک کننده ها. در جلسه زوم چند نفر اشتراک کردن. سرش کلیک میکنیم، میبینید من هستم و خانم میگن که همکارم هسته. دو نفر هستیم. فعلا اگر نفر زیاد باشه به می ترتیب لیست نفر زیاد هست. در اینجا تمام اشخاصی که در جلسه هست شما میتونید نامشون ببینید. این پس میبندیم. و قسمت چت جایی هست که شما میخواید برای یک نفر مشخص یک پیام روان کنید. در جلسه 10 نفر 15 نفر هستن، شما نمیخواید که به تمام دوستا پیام روان کنید یا که به تمام دوستا همزمان میخواید پیام روان کنید. فقط سر چت کلیک میکنید. وقتی که سر چت کلیک کنید در این قسمت شما میبینید که everyone، یعنی ما اگر هر چیزی در اینجا تایپ بکنم یا نوشته کنم
در تمام کسایی که در جلسه هستن میره همزمان. به طور مثال من یک های می‌نویسم، برای همه رفته. در این قسمت تو everyone هست، یعنی گزینه everyone هست، در همه میره. اگر ما سر از این کلیک بکنم، یعنی اگر نفر زیاد باشه به تعداد 3 4 یا زیادتر از 2 نفر، شما تمام نفرها رو در اینجا میبینید. فقط سر اون نفر مشخص که میخواید پیام روان کنید سرش کلیک میکنید که تیک مارک میخوره و به اون شخص میره. فعلا به خاطر ما 2 نفر هستیم، everyone یعنی خانم میگن هسته که بیشتر از این ما برای ما آپشن نمیده، ولی شما میتونید نام شخص از اینجا انتخاب بکنید فعلا، و یا که بخواید به تمام دوستا پیام روان بکنید. خب در قسمت راست هر زمانی که این گزینه‌ها رو فعلا ما و شما سرش زیاد کار نداریم، من بحث نمی‌کنم. در قسمت راست هر زمانی که شما خواستید از جلسه رو ترک بکنید یا ویدیو کال ترک بکنید، شما می‌خواید ترک بکنید، فقط سر لیف کلیک می‌کنید. وقتی که سر لیف یعنی ترک کردن کلیک بکنید، یک گزینه دیگه برای شما میاد که میگه شما مطمئن نیستید می‌خواید ترک کنید، دوباره سرش میگه دیس یعنی از جلسه ترک میشید. فعلا اینمی چند آپشن هست که بسیار مهم است. ما از خانم میگن میخوایم که مرا در بریک روم، بعض وقت امکان داره که وقتی تعداد نفر زیاد باشه، اشتراک کننده 20 نفر 30 نفر 10 نفر، استاد یا شخصی که همین جلسه رو برگزار کردن میگه که مثلا در گروپ بندی بشه، یعنی تمام نفرات در یک گروپ نباشه، 3 گروپ 2 گروپ 1 گروپ یا هر به تعداد هر چقدر که بخواین میتونن گروپ جور کنن و هر گروپ امکان داره همراه 1 نفر 2 نفر و به تعداد زیادتر از نفرها باشه که یعنی تقسیم میشن. ما از همکار خود میخوایم که مرا در یک گروپ بندی بکنم. فعلا ما 2 نفر هستیم که شما چطور در بریک روم که یا بریک روم یا گروپ میریم و پس از گروپ در پنجره اصلی یا گروپ اصلی بیاییم که فرقش با لیف چی هستن. Megan, would you please put me in break room؟ برای ما گفتن که میخواید که در بریک روم برید. فقط هر زمانی که برای شما میخواین که شما در بریک روم برید، شما در اینجا جوین یعنی بله در بریک روم شما رو صورتتون روان میکنه، جوین سرش کلیک میکنید، یک چند ثانیه طول میکشه. بله فعلا به خاطر که کسای دیگه نیست در اینجا، فعلا من خودم میبینم که در بریک روم هستم. امکان داره همکار من لحظه جوین کنه در ما بیایم ببینم که 2 نفر باشیم، ولی وقتی که در بریک روم 1 نفر 2 نفر یا چندین نفر باشه، شما تعداد نفرها را در اینجا میبینید که چند نفر هستن. تفاوتش با روم اصلی یا چت روم اصلی که شما میخواید صحبت کنید تفاوت داره. و فعلا من میخوایم که لیف روم سرچ کلیک میکنم، لیف بریک روم سرچ کلیک میکنم، یعنی ما فقط از همین گروپ میخوایم برایم، در پس میخوایم در گروپ اصلی برم. سرش کلیک میکنم. فعلا ما در امی روم اصلی هستم. همکار من پس میایه. بله همکار من پس آمد و دیدید که ما رفتم در بریک روم، یعنی من استاد یا همکار من خواست که در یک گروپ دیگه جوین کنیم. در این جلسه هستیم، جلسه یعنی هستیم یعنی تقسیم بندی میشیم. در بریک روم رفتم یعنی در گروپ دیگه رفتم، پس آمدم در پنجره در روم اصلی، ولی ما ترک نکردم. هر زمانی که بخوایم ترک بکنم باز او علایده کپ است که سر لیف کلیک میکنم و میگه که شما از امی زوم میتینگ کلا خارج میشید. در این قسمت پایان شیر اسکرین، یعنی شما صفحه کامپیوتر خود همراه دیگر میتونید شریک بسازید. یک که مبحثش بلندتر هست، شما فعلا کار ندارید، یا زمانی که شما میخواید کدام ویدیویی که همراه دوستانتون صحبت کنید ریکورد بکنید در این قسمت کلیک میکنید. با ریاکشنز یا در زمانی که شما همراه دوستانتون میخواید پیام روان کنید، ایموجی یعنی بعضی شکلک هاست که روان میکنید، یا خب قدر کاربرد نداره، ما شما کار نداریم. مهم آن میوت هست. یک زمانی که شما در یک جلسه میرید و صحبت میکنید، متوجه باشید که هر زمانی که میخواید صحبت بکنید آن میوت باشه، که یعنی چلیپای سرخ سر از این نباشه که شما صدای شما به اون دوستا یا استادتان بره. و بیشتر وقتا استاد از شما میخواد که شما میوت باشید که شما صدایتان نره استاد صحبت بکنه. یا هر زمان خواستید که ویدیویتون شریک بسازید، در قسمت شما میبینید که شریک میتونید بکنید و قسمت پارتیسیپنت اشتراک کننده ها رو ببینید، چت همراه کسی بخواید صحبت بکنید و لیفت جلسه رو بخواید ترک بکنید. این بسیار ابتدایی هست در رابطه با زوم میتینگ. امیدوار هستم که برای شما مفید واقع شده باشه
و اگر شما مایل باشید ما میتونیم بیشتر از این به شما تشریح بدیم یا گزینه‌های پیشرفته تر از اپلیکیشن زوم براتون تشریح بکنیم. من از همکار خود خداحافظی میکنم و جلسه رو میخوایم خلاص بکنیم که ویدیو ما زیاد نشه. Megan, I think we are